منی خو مطرح کنین بینوانی یک مسئله سوشل ایرا باید بنی گبایز خود اونایی که فرند لاین دین قرار گرفتن، اونایی که فرند لاین کارهای سوشل مونن، اونها بیشتن فکر کنن بینوانی یک دردمندی قوم، بینوانی یک دردمندی مذهب، باید اونها رعالها را توجه کنن، کمیتی ها باید جور شنه، سرچانده ها باید بیشنن. یکی از مسئله بسیار بسیار زیاد واقعا که باید طرفش توجه داده شنه مسئله جوانهای عزیز از موسته، اونایی که بریجنگ ویزا دارن، اونا همونجی مندن تقریبا حدود شاید 2000 3000 یا کمتر زیادتر مندن آرسی، اونایی که آرسی نکردن، البته اونایی که آرسی کردن ما اونا کار ندارم فعلا، او جوانهایی که آرسی نکردن و بریجنگ ویزا دارن، ما از فامیلیزی که سیتیزن دارن یا پی آر دارن یا او فامیلیزی که خودون چی بی خانوادگی رفتن بریجنگ ویزا دارن وال نمیخواه یک کویتا بایا دختر دمی بخت داره دختر داره، از برای خدا ما گزارش منم که این جوانهایی که بریجنگ ویزا از کویتا دختر آرسی نمیتنن، چرا اگر آرسی هم کنن خواسته نمیتنن و فقط اینیه که فقط خواسته نمیتنه، سال یک بار در ایران باید گو جای دیگه باره که دزو تیر کنه برای یک ماه دو ماه ایر زندگی نموگزنی من. بهترین رای حلی که ما بسیار بسیار سوچ کدوم برای بریجنگ ویزا والا جوانها امیه که امزونجی اونا عرصی کنن زندگی شروع کنن. بسیاری از جوانها رو میگرنی از 30 سال 32 سال 34 سال درو تیر شده رای عمرشی زندگی که لذت میخواه اتاو کنه امی از 20 ساله 25 ساله 20 ساله است. بعضی از بریجنگ ویزا والا رو میگن دختر نمیدم که چرا میگه تو بریجنگ ویزا؟ خب بریجنگ ویزا است دیگه، امونج خو استرالیا قانون چی مون خبری بور نمونه. خب این یک خدا هم خوش میشه، قوم هم خوش میشه، یک کار انسانی است خانواده ها که دختر خو رو بیده به جوانهایی که اونجا بریجنگ ویزا داره و از کویت دختر گرفته نمیتونه. یک ده حق بریجنگ ویزا والا گپ زدم. دو بریجنگ ویزا والایی که خبر نبودن یک زمانی و که این قانون ها سخت روز بروز سخت شده موره، دختر گرفتن ازدواج کردن از کویته. ما از این بریجنگ ویزا والا گزارش منم جوانهای عزیز ما برادرای عزیز ما بسیار عاجزانه گزارش منم که شما باید مسلسل رابطه داشته باشین کدی زن خو، زن چمو نیاز به عاطفه داره، زن چمو نیاز به محبت داره، زن چمو نیاز به محبت داره، زن چمو نیاز به خرچه داره. اگر میتونین امکان چی است پیسه جمع کنین باید مثلا دیگو ترد کنتری اونجی که اگر هم نمیتونین کدزنا تیر کنین، اونها را دل بدین، چکر بدین، چرا تفریح ببرین. و رای حل صحیح نیه که اگر واقعا میگنی که رای حل نیه تقریبا 20 سال دیگه بعد ما میتر شاید خالی یک سال برم کدی زن خو ملاقات کنم، این ناکافیه برای یک زندگی اجتماعی و زندگی مشترک. این ناکافیه. باید در نظر از ما پیسه جمع شونه و خوب زبردست 2 3 4 سال خوب زحمت بکشین، پیسه جمع کنین، حدود تقریبا مقصد کنین که سفر در کویتا باین آپس برای همیشه که زن خو زندگی کنین. چون نموشه فقط ما برای 1 سال برای 2 سال فقط ما سالانه که زو تیر کنم. ها اگر امید دارین، اگر قانون ها نسبت به ویزا درو سهل میشه نرم میشه، مو فهمین که درو ما میتونم 2 سال بعد 3 سال بعد زن خورکوی کنم باز اشکال نداره. یا شما میگه برین یگو گاو یگو دیهات برین چند سال زندگی کین از زو بعد آپس پایین باز ما تو پی آر میدی. خب اما پروسس ویزه تو پیریدش کم است، شما زودتر زن خو میتونین کوی کنین، خب پروا نداره. لیکن واقعا یعنی عقل شما بگین قار مار نشین بریز ما یا مار بری شما قارشم نه زن من یک دیسکشن است. سوچ کنین میشو که ما یک دختر درو کوی منم کچارسی کدوم بریجنگ ویزا والا او زمانه ما خبر نبودم، قصوروارم نیست البته. من که دختر ارسی کدوم طلاقم باید بدگبه مبغوض پروردگار عالم. رای حل چیه؟ رای حل میگه که 1 سال ما بعد باید ایران بایم یا گو ترد کنتری برم که دزو ملاقات کنم. نه زنی من باید پیسه جمع کنی، باید زندگی شروع کنی دیگو شهر پاکستان. رای حل چیه نمیه. اگر میتونی 6 ماه اینجی باشی 6 ماه اونجی باشی بازم پروا نداره. چرا ایر درو مگم ما باز گفتم خیانتی که در منی زندگی جوانها به وجود میره برای زندگی یک زوجین، یکشی مسئله جنسی ما گفتم. هم دخترها نیاز به مسئله جنسی داره، مسئله فقط پیسه نداره، مسئله فقط پیار نداره، مسئله جنسی از یک لبه اینترنت آزاد، از یک لبه سایت های بسیار بسیار تعداد لاکه ها بچا کی مگه جوان مگه اونها فیلترم کی نیه، سنسرم کی نیه، پاکستان آزاده. ماحولی که دمنی محله ماحول بسیار خراب است،
و تو هم کوی نمیتونی، فقط مای 50,000 20,000 30,000 تو برای دختر برای زن خو رایمونی. خب او مسئله جنسی داره یا نداره؟ شما سوال مسئله جنسی داره دیگه. در من روایت هم ده که تو باید در 4 شوبات 5 شوبات که زن خو ملاقات داشته باشی. از خاطر چی در این اساسیت را روایت میگه؟ از خاطر ازی که مسئله جنسی بسیار خطرناکه. لذا رای حل چی در نظر از من میرسه که جوانها باید اگر نمیتونه، یعنی بالکل خودش مفهمه در راه بنده، خودش نفسیاتی شده، سایکو شده، زنش هم سایکو شده، خب طلاق هم که واقعا صحیح نیه، باید که زن خود در زندگی یه جای زندگی شروع کنه. او بریجنگ ویزا والایی که قبلا عرضی کرده، بریجنگ ویزا والایی که میخواد که دخترای پاکستان عرضی کنه، کویتا عرضی کنه، که ما قبلا هم یک ویدیو داده بودم، بسیار جوان از من ناراحت شد، از بعد باز مسئله را نزاکت چیر فهمید، گفتن واقعا آقا صحیح میگی. ما از اونها گزارش میرمونم که اونام عرضی نکنه. اونمو رای حل چمیه که کدی استرالیا والا فیملیز را که ما مشوره دادم، امون اونایی که چی سیتیزن است چی پی آر است، اونها دخترای خوره بیدن اینها را، بیدن این جوانها را که زندگی اینا زندگی از خود خوره شروع کنه. ماید برای قسمت از او سیتیزن والا افرادها، سیتیزن والا افرادها که اونهایی که سیتیزن است، ما از گزارش مونم که دمانه تقریر خو ما از رئیس خو ما گفتم، بسیاری از افرادها جوانها میگن مو زن خو نمیخوای، اینجا حالات خرابه. یعنی چی حالات خرابه؟ اول تو بری زن خو باید اعتماد داشته باشی. چرا دلو نمیخوای؟ تو زن تو از خود یک سرپرست نیاز داره، اولاد تو یک محبت پدر نیاز داره، خود تو مسئله جنسی نیاز داره، زن تو مسئله جنسی نیاز داره. خب اینها رو تو مد نظر نداری، بس خالی میگی اینجا حالات خرابه، حالات خرابه، پیسه جمع کو بر دیگه. چرا تو زن خور کوی نمونی؟ لذا اینا رو باید طرف شی، اونایی که سیتیزن هستن توجه بده و زود کیسی زنهای خورا بندازه. البته او بریجنگ ویزا والایی که زن که شویای خور خوش داره و شویای خور که چی میخوای زندگی کنه، ما از دختران گزارش مونم شکایت این مسته که شما که دیروز در خدمت شما گفتم نیلین که در زندگی شما اینترفیر کنه بعضی از افرادها، بعضی از